من رودولف رایتلر هستم، پزشکی که در مرز دانش و روانکاوی قدم برداشتم و شاهد تحولات بزرگ عصر خودم بودم. داستان من در 3 ژانویه 1865 در یک خانواده بورژواسی کاتولیک وینی آغاز شد. پدرم مارسلین آدلبرت رایتلر، نویسنده نوگرا و معاون مدیر راه آهن، روزنامه‌نگار و نویسنده بود که درباره منطقی سازی سیستم راه آهن و مسئله شکاف بین غنی و فقیر قلم می‌زد. دوران تحصیلم در دبیرستان امپریال اند رویال اکادمیک جیمناسیوم یا همان آکادمی ورزشی سلطنتی گذشت، جایی که به انسانگرایی و نخبگی اهمیت داده میشد. در سال 1889 تحصیلات پزشکی خود را در دانشگاه وین به پایان رساندم. در این دوران در سخنرانی‌های زیگموند فروید شرکت می‌کردم، اما نمی‌دانستم که این تجربه چگونه مسیر زندگیم را تغییر خواهد داد. در سال 1902 یک کارت پستال کوچک زندگیم را دگرگون کرد. زیگموند فروید مرا به دور اول جلسات بحث غیررسمی خود دعوت کرد. در آن جلسات که بعدها به انجمن چهارشنبه روانشناختی مشهور شد، در کنار آلفرد آدلر، ویلهلم استکل و ماکس کاهانه به مباحث روانکاوی پرداختیم. آنجا بود که روانکاوی شکل گرفت و من یکی از اولین پزشکانی شدم که از این روش درمانی در کار خود استفاده کردم. اما من هیچگاه از کاناپه روانکاوی استفاده نکردم. باید خاطر نشان کنم زندگی من فقط به روانکاوی محدود نمی شد. در شهر بادن نزدیک وین مؤسسه ترمال کیورن استالت را تأسیس و مدیریت می کردم و روش‌های درمانی نوآورانه‌ای از جمله درمان هوای گرم، خشک و محدود را به بیماران مخصوصاً برای درمان‌های عصبی ارائه می دادم. با این حال نتایج کم اثر درمان‌های الکتریکال و هیدریکال و یا درمان‌های بومی محیطی و حتی درمان‌های رژیمی مرا به سوی روانکاوی سوق داد. من جز در موارد خاص در تمامی جلسات انجمن چهارشنبه‌های روانشناختی و بعدها انجمن روانکاوی وین به طور فعال شرکت داشتم. در این جلسات درباره هیستری، روانرنجوری و نمادگرایی جنسی بحث می‌کردیم و نظریاتم را توسعه می‌دادم. آنجا بود که تسلط و تبحرم در پزشکی، روانکاوی، ادبیات و هنر توجه بسیاری را به خود جلب کرد. زندگی من با موفقیت‌های فراوان همراه بود، اما سایه بیماری روانی بر زندگیم افتاد. در سال 1914 به دلیل یک بیماری جدی روانی از تمام سمت‌هایم کناره‌گیری کردم. در نهایت در سال 1917 در سن 52 سالگی در آسایشگاه اشتاینهوف درگذشتم. پس از مرگم در آگهی ترحیم مجله بین المللی روانکاوی به عنوان یک پزشک با استعدادهای موسیقی، طراحی و عکاسی یکی از اولین و مهمترین قهرمانان روانکاوی توصیف شدم که فروتنی بیش از حدم و بیزاری از شهرت مانع آشکار شدن کامل شخصیتم شده بود. هرچند زندگی من کوتاه بود، اما تأثیری که در شکل گیری و توسعه روانکاوی گذاشتم همچنان باقی است و فروید من را نفر بعد از خود می دانست. این داستان من است، داستان پزشکی که میان علم، هنر و روانکاوی زیست. آیا من قهرمانی در تاریخ بودم یا فقط یک نام؟
تصمیم با شماست.